رزمنده جوان و آینده‌دار تاجیک سمرالدین مرودوف روز 23 اکتبر سال 2022 در شهر ابوظبی امارات متحده عرب در چارچوب مسابقات را به سوی UFC رقیبش جیان سیکویرا از برزیل را پیش از مهلت الکی در انجام دوره اول با روی بوغی کردن مغلوب ساخت و سزاوار راحت به لیگ UFC، لیگ از همه معتبر در ورزش MMA گردید. سمندر رقیبش را در کنج میدان چنان تنگ کرد و بوغی کرد که او علاج بجز از تن دادن به شکست نیافت و داور نیز محاربه را پیش از مهلت قطع کرد و پیروزی را به ورزشگر تاجیک داد. سمندر اینک سومین تاجیک و دومین نماینده تاجیکستان است که به UFC را می‌یابد. اولین شده با UFC تاجیک زاده سمرقند زروخ اداشایف قرارداد امضا کرده بود. نورالله علیف که او را به سبب شباهت زیادش با ورزشگر مشهور داغستانی حبیب نورمحمدوف، دوگانی که حبیب نیز نام میبرند، ماه سپتامبر سال جاری نخستین نفر از تاجیکستان و دومین تاجیک شد که با UFC قرارداد بست. روز 4 اکتبر سال 2022 موین غفورов معروف با لقب موین تاجیک باز یک ورزشگر دیگر از تاجیکستان توانست کمربند چمپیون لیگ LFA در وزن اعظم سبک را به دست بیارد. این کمربند روی موین را نیز به سوی UFC باز کرد، چون که همه چمپیون های LFA می توانند به UFC گذرند. با پیروزی بر جیان سیکویرا سمندر مرودوف شماره پیروزی هایش را به 8 رسانید. در 5 نبرد سمندر پیش از مهلت غلبه کرده است و تا حال یگان بار شکست نخورده است. سمندر مرودوف 28 آگوست سال 1999 در ناحیه ونج ولایت مختار کوهستان بدخشان به دنیا آمده. در تور روسیه به وای رسیده و همانجا مشق میکند.